از خون سیاوشم، هم خون سیاوشم، از خون سیاوشم، هم خون سیاوشم، از جام سفیدانم، هر جام دمه پوشم، از جام سفیدانم، هر جام دمه پوشم، هم سال از سالم، هم آتش زردوشم، هم سال از سالم، هم آتش زردوشم، ما آتش زردوشتی، ما کشته نمی کشتیم، ما آتش زردوشتی، ما کشته نمی کشتیم، اسماعیل سامانی، دیواری بخارا بود، ما هم وطنی اویم، او هم وطنی ما بود، ما هم کوی خارایم، دیواری بخارایم، ما هم کوی خارایم، دیواری بخارایم، دیواری بخارایم، ما هم کوی خارایم، دیواری بخارایم، ما هم کوی خارایم. پندار و گفتار و کردار نیک فریدون فرخ فرهمند شد. خرد پیشگان نیز از راه او برفتند تا دیو در بند شد. از این سه به جوراه جنات عدن سپاس از این سه میاد، از این سه به جوراه جنات عدن رهی که از عدن تا خداوند شد. درود به خداوندگار بزرگ اهورامزدا، خداوند دانایی و توانایی، و به خوشنودی اهورامزدا. آن که جز شادی، عشق، نشاط و شور و مهرورزی نیافرید. اهورامزدا. همه ادیان برباد باد جز نام او که سرفراز و جاودان باد. آفریدگار هستی، روان قدرتمند، انرژی بخش هستی، نور تابان، مدیر همه این هستی، گالکسی های متفاوت و میلیاردی که وجود داره. مهربان یاران، هنگام گل است و فصل سرما می رود. نوئل و یلدا و سده و اینها میان و میرن و در راهند تا راه رو برای بهاران خجسته باز کنن. راه رو برای بهاران خجسته باز کنن. اما در این جشن جهان که جهان جشنش میگیره، شما درش دخیل باشید. فرزندانتون رو همچنان که بارها گفتم با کریسمس و نوئل جشن بگیرید، برشون آشنا کنید، چون جشن ایرانی است. بابا نوئل همون میترای ماست که شد در پسین تازیان شد امونوروز. امونوروز همین بابا نوئل ماست که میترا بوده، با همین چهره شرقی میبینید میاد و هدیه و کادو میده. و همون 21 دسامبر که جشن یلدا یعنی کریسمس یا یلدای میتراست، تولد میتراست، مسیحی ها بعد چند صد سال که از درگذشت عیسی مسیح گذشت، اروپایی ها مسیحی شدن و میترا رو برداشتن، جاش عیسی رو گذاشتن، ولی همه جشن‌ها رو نگه داشتن. از پاک پساخ که همون 13 به دره و تو بگیر تا یلدا که شد کریسمس و غیره و غیره. سنجش سال با ماه و سنجش سال با خورشید، 1001 بار گفتم، این 4-5 روز اختلاف رو آورده. پس در این جشن جهان جز به شادی نکوشید، شاد باشید و خوش و مهربان، و به همه مهربان یاران من شاد باش میگم. امید باطل دادن
افراد کار غلطی است. یک روز، یاد روزهای گذشته بخیر، چند تا از شخصیت برجسته پیش من در دفتر شانزلیزه بودن. دکتر بلوچهر رزمارای عزیزم، آخرین وزیر بهداری محمد رضا شاه و شاپور بختیار و رفیق شاپور بختیار، دکتر رزمارا برادر سپهبد رزمارا که به دست فدایان اسلام کشته شد، و آقای مسعود صدر، شاعر توانایی که دیگه با ما نیست، و یک آقایی هم از راه آمد و وارد که شد یهو دکتر رزمارا با ایشون پرخاش کرد و گفت تو چه کردی چه کردی؟ یه حرف اونجا زد دکتر رزمارا که به دل من که میزبان بودم، در دفتر من همیشه باز بوده که هر کی دلش میخواد بیاد و نشست، حرف دکتر رزمارا. گفت تو، اون شخص گفت تو امید مردم رو کور کردی، امید مردم رو با خبرهای دروغین و باطل کور کردی، باطل کردی امید مردم رو، و من که سهل تاریخ تو رو نمیبخش. دیدم حرف قشنگ. برخی از اوقات هست که کسانی با شعار دادن، فوش و خارمادر به چپ و راست و رژیم و همه اینا دادن، اینا امید کاذب می آفرینن. آفریدن امید کاذب خود نوعی خیانت به مردم هست. امید کاذب رو هر جور میشه آفرید، هر جور، خبر دروغ بدی، خبر دلخوش کننده بدی، طرف سرطان گرفته داره میمیره، باید بهش بگی، باید بهش بگی که آخر عمرشه، پاشه یه کاری دلش میخواد بکنه بکنه، سفری جایی، یا فلان بیماری رو گرفته بره عمل جراحی انجام بده، بیمه هست بیمه نیست، تمام ثروت چه بفروشه عمل جراحیش انجام بده، خودشو خوب کنه. مشکل رو باید گفت، مشکلات رو که نگیم 1400 سال میگذره، هنوز ما باید برای قاتلان خودمون گریه کنیم و ناجیان خودمون رو از یاد ببریم. گفتیم بهتون، میدونید یعقوب لیث رهبر آزادی بخش آریایی ایرانی پارسی، یک عرب میاد از اونور با سپاهی و این شکست میده و میزنه و میکشه، آرامگاه یعقوب لیث پرت و دور و دیدار کننده میمونه، قاتلش رو اونجا میان چند کیلومتر برتر امامزادهش میکنن، امامزاده رو دارین میپرستین تا الان. کجای کاری شما؟ مثل اون تا دلت بخواد هست. همه این امامزادار ما اون موقع چون حالت تشیع یک حالت انقلابی داشت برای مبارزه با دیکتاتوری و فلان اینا، نیاکان ما زرتشتی ها میگفتن که بگیم که اینها رهبرای آزادی بخش بودن و اومدن کشته شدن اینجا بزرگ داشتیم شد. دروغ بود. خود من هم گفتم دروغ، گفتم دروغ شنیده بودم، اشتباه کردم. اینها رهبران آزادی بخش ما رو میکشتن و اونها رو به فراموشی میسپردن و خودشون امام زد. فهمیدین چی شد؟ خب سر عقل بیاین مردم. بعد الان مهمترین کاری که بچه های ما باید بکنن روشنگری است. روشنگری باید چی بکنید؟ خوشبختانه روشنگری شده. از دیرباز من میدونم که زنان و مردان سرزمین آریایی دیگه اونطور سابق تازی پرست و خرافه پرست نیستن، خدا رو میشناسن، باهاش هم در تماسن، و سلام جلا بشه سلا بشه فاطمه رو بگیره. چقدر جو بدن وقتی جو میسازن، جو فاطمیه سیاه پوش میکنن بر خلاف ما که میگه آقا سفید پوش باش. آقا شاهرخ عزیزم از جهان رفته، جهان میدونه که چگونه اون فکر میکنه، خانواده محترم و نازنینش عرابه سپید میارن، کالسکه یعنی لباس سپید میپوشن، همه جا سپید است. بعد 40 نفر از 4000 نفر با لباس سپید میان، بقیه همه سیاپوش و کراوات سیام زده، فکر کنه آقا سپید، ما جامعه سپیدانیم، هر جامعه نمیپوشیم،
هرچه فرهنگ و آیین و سنت تازیان هست رو باید برزید دور. فاطمه کیه؟ اون موقع ما گفت آقا بگیم این فاطمه این آناهیتاست، این معصومه، اینا دیگه امشاسپندان هنی دوازده تا تموم شد اونا رفت امتحانش رو دادن. رک باید با مردم باشیم، رک صحبت کنیم. جنبشی را افتاد ای ایران 7000 ساله نیروهای مخفی، تینک تانک های مخفی نگه داشتن. این تینک تانک های مخفی در همه جا نفوذ کرده و میکنن، لاس هم با همه میزنن، لاس میزنه که بتونه بمونه، ایران رو نگه داره، نفوذ بایستی بکنه. 100 نفر را اگر میکشه برای اینکه یک تاریخ و میلیون ها آدم رو نجات بده. قربانی واقعی اینه، نه اون که تازی ها میکنن، اعراب میکنن. نیروهای تینکتانک و پاسداران ایران رو کهن از 7700 سال پیش که ایلامیان را نابود کردند و نمیدونیم چطوری زیر خاک بردن، با انفجار اتمی بود چی بود فلان، بارا بهتون گفتم دیگه این تکرار نمیکنم، چجوری ایلامیان را زیر خاک کردن. تا الان اون شیر بزرگ و سرزمین های بزرگ آریایی رو خوردو خوردو کردن، یه شیر کوچولوش کردن، الان میگن گربه. این کی نگه داشته؟ این ارتش شاهنشاهی، ارتش آریایی، نیروها و پاسداران یادگار کهن اهورامزدا و زرتشت اوستا این مملکتی جون نگه داشتن. اینا هم همیشه بودن. الان هم از چندین سال پیش این فکر شد که تنها راهی که میشه ایرانی رو دوباره نجات داد این هست که ما بیاییم و یه سمبولی که روش بحث نباشه رو بکشیم بیرون، اونایی که خرن و بحث میکنن و اینا رو هم رسوا کنیم. رضا شاه انتخاب شد به عنوان یک رهبر معاصر، یک پادشاه، یا کسی که از صفر شروع میکنه، از سپاه قزاق که توسط روس‌ها ساخته شده شروع میکنه و بعد ایران رو اونجور میسازه، با استعمار اونجور درگیر میشه که استعمار میاد بیرونش میکنه از ایران، مملکت خودش. شما کجا اینو فهمیدین؟ کجا قد دونستین؟ بعد چهار تا این بچه‌ای که بهتون گفتم، بچه‌ای که 40 سال پیش می‌خواستن با هفتیر ایران نجات بدن، همشون هم نوکر و مزدور، هنوز الان 60-70 ساله شدن، زر زیادی میزنن، در جایگاه مختلفی هم قدرت داده بهشون جمهوری اسلامی، چون اینا بازوی اقتدار نظامی اونها بودن که این تازیان پیروز شدن، و هنوز که هنوز برخی ابله به رضا شاه توهین میکنن. ولی خطی که تینک تانک های ایرانی در نظر گرفتن که رضا شاه رو بزرگ بکنن و بعد از کانال بزرگ کردن رضا شاه فر و کهن آریایی رو به وجود، بعد تاریخ آریایی گفتیم 7700 سال، ما سال 7761 هستیم، تاریخ آریایی بعد از زیر کشیدیم بیرون، شعارهای ایرانی پایین سالنامه آریایی میترایی 40 سال برای شما شعارهای بزرگ تاریخی رو نوشتیم که زن کیست، زن چیست، دشمنی چیست، جنگ چیست، آیین اهورایی چیست، فرار یک تازی چیست، که تاریخ می‌نویسیم یک خط. اون روز که من تصمیم گرفتم زیر تقویم‌ها یک خط بنویسم، یک خط 52 کلام، 52 جمله، 52 جمله، هر کدوم کتابی شد و هر کدوم درفشی شد برای آزادی ایران و همه این موالد دیگه. سپاس ملت بزرگ و سربلند آریایی، سربلند آریایی، چون هنوز که هنوز جنگ تازی با آریایی در ایران هست، یعنی دو تا طایفه با هم دارن هنوز می جنگن. شما ببینید تا این سالها همینطور که مبارزه شروع شد تا الان ما داریم به پیروزی زیادی رو ما به دست آوردیم، ناامید نشید. سیاوش اوستا پیروزی هایی که به دست آورده بر شاید چند تاش امروز میگه که بدونین پیروز شدین، نابود نیستیم، ولی دشمن رو نتوان کوچک شمرد. دشمن رو باید ببینیم کیه، قدرتش رو باید بگیم، تواناییش رو باید بگیم، تاش بتونیم بجنگیم. اصلا اون نخستین روز که با فقاهتی و حکومت فقاهتی به نام ولایت فقیه نبرد شد، نوشتیم اجتهاد از خودشون گرفتیم، نوپردازی در اندیشه، این کتاب من بود، چهارمین کتاب، اجتهاد نوپردازی در اندیشه، دکترا باید بدی، تز باید بدی، پروژه بدی، چیز جدید. فقاهت ایستایی در عقیده، ایستایی در عقیده است.
فقاهت زدیمش. این تو ایران، هنوز من تو ایران بودم، یک سال خورده ازش گذشته بود. بعد زدن روحانیت، وقتی من گفتم اسلام روحانیت، جلو خود خمینی کتاب نوشتم دادم، اونجا که نمیتونستی بگی اصلا اسلام نشه، بعد خود خمینی اومد تفسیر کرد، گفت این اشتباه میکنه، گفت اگر از اسلام روحانیت چی بگیریم هیچی نمیمونه، هیچی ازش نمیمونه، گفت برو توبه کن. و بعد نبرد با آخوند آغاز شد. چقدر نبرد شد تا این 44 سال، چه قهرمانانی بردار رفتن. شما مجید و حسین کاووسیفه رو اصلا بیاد دارید؟ میشناسیدش؟ برای شما چه کرد؟ رفت آخوندار رو زد، دخلشون رو آورد، ترتیبشون داد، روبند و بوا بود، به خانه به توی دستان رسید، پولایی که به دست می آورد به توی دستان، به فقیران. این اصلا میشناسین که بعد ادامه پیدا کرد. شما ببینید چقدر آخوند رو زدن بچه ها، دلیرانه، سلحشورانه، همه اینها شما غایب بودید که بیاید توی صحنه از بچه ها پشتیبانی کنید، وقتی که آخوندا رو ترتیبشون میدادن. اینها تینگ تانک ها پشت سر اینها بودن، تینگ تانک ها، نیروهای امنیتی اطلاعاتی ارتش شاهنشاهی، بسیج، یعنی بسیج مردمی، نه اون بسیج حزب اللهی که دنبال عرب هاست، اونا پشت سر قضیه بودن. امام پراکنی رو که با روسری سوزان بچه ها جشن گرفتن، من سپاسگزار همه اون هنرمندانی هستم که برای روسری سوزان شعر گفتن و به زندان رفتن و هر عذابی هست دارن میکشن، سپاسگزارشون هم در تاریخ ماندگارم. یا امام پراندن ها از سر آخوند، چقدر گستاخانه، شجاعانه، دلیرانه، فرزندان ایران عموما را سر آخوند نداشتن، تو خون زدن دختر و پسر. این بچه ها رو باید رو دست ببرید، این بچه ها رو دست باید ببرید. موسیقی در کوچه و خیابون بیاید بنوازید. موسیقی گفتن ممنوعه. همون موقعی که جنگ بود، خون بود، کشتار بود، سیاهی بود، تباهی بود، جهان رو رنگ نو دادیم، همین جشن ها رو گرفتیم، تو جرد و ملام فراموش شده بود. اینجا بچه های پاریس یادشونه، هر ماه یک جشنی رو میگرفتیم براتون، هر ماه یکی، و موسیقی رو به خونه ها. من از جامعه یهودیان ایران در امریکا لس آنجلس میشه سپاسگزارم که اینا از هر نظر خدمت کردن که این هنر موسیقی ایران بمونه، با بردن این بچه ها به عروسی هاشون، ما با گذاشتن جشن ها در کنسرت های بزرگ در اروپا، و بعد کمپانی هایی که اومدن سیدی بزن، کاست بزن، زیان بکن، سود بکن، این کاست، یه کاست فروشی یا سیدی فروشی موقع بهش انتقاد میگه آیا رو کاست فروشی، نگه داشت فرهنگ ایران رو، موسیقی ایران رو نگه داشت عزیزان من. بعد یهو جنبش مهسا شروع شد، یادتونه جنبش مهسا؟ یادتونه نیروهای شورشی، این کانونهای شورشی چه رندانه دلیرانه تو خیابون می اومدن، از بچه ها نوامیز دفاع می کرد، جنب می زد با لگد، با تکواندو، با کونگ فو، با کاراته، با بوکس. همین بچه های ما رو که کشته اینا ورزشکار بودن، همه اینا رزمیکار یا ورزشکار بودن، همه اینها، محسن شکاری، کرمی، حسینی، موسوی و رستم، رستم بابک زمانه، مجید رضا رهنورد ورزشکار بود، ارگانهای بدنش هم در آوردن این چازیان پلید و فروختن. و تو در خواب، هم میهن من تو در خواب. بعدم که دیگه آقا خودشون اومدن بچه ای که حزب اللهی که مزاحم دخترش شده بود زده بود، بعد اون اومدن زدن کشتنش، این کشته رو که مال ما بود، یک رهنورد بود، یک محسن شکاری بود، یک کرمی بود، یک حسینی بود،
نیکا شاکرمی بود، یک مهسا امینی بود، خود اینا آمدن شهید خطابش کردن، بزرگ داشتن. اینا کم پیروزی بود؟ مگه کم پیروزی بود؟ وقتی سلحشورانه دلیرانه اومد چیکار کرد؟ در برابر وزیر تازی با کلاه فراهر به سر روان شاد از جهان رفت. رمانی ایرانی از حماسه های فردوسی از شاهان ایرانی سرود گفت: ترس رو بریزید پایین، نه ترس باید باشید مردم ایران، گستاخ و شجاع به سامن نیاکان خود باشید. و از این نسلی که رفت برای آزادی تا این هزارها و خصوصا این 1400 سال یاد بگیرید. وقت رژیم میاد هر روز شما رو یه جور میذاره سر کار، هر روز با بچه بازی شما رو میذاره سر کار. دشمن اصلی شما روحانیت حاکم هست، که در درون روحانیت حاکم اصلا اول تا الان امام سفیدا با سیاها دعواشون شد، دعواست، چون اینا حتی بین آخونده هم تبعیض دارن، اپارتاید دارن، تبعیض نژادی دارن. امام سفیده باید مترو سوار شه، اتوبوس سوار شه، ماشین بشن، به همشون نمیدن که اونی که میره نوکری میکنه، چاپلوسی میکنه، تملق میکنه، اون میشه میتونه بشه روحانی یا کسی نمیدونم فلان، نوکری باید بکنه. اونای دیگه که نوکری نکردن که اون امکانات که سید دارن که ندارن که. و این اصلا اول بود، اصلا اول زدن گودرزی زد اینا رو کشت، بعد اینا زدن گودرزی رو کشتن، رهبر فرقان. آشوری یک کتاب نوشته بود ولی عمامش سفید بود. خامنه‌ای افتخار میکرد، خامنه‌ای افتخار میکرد که از چیزی یاد میگیره. پان هاشی نوشته بود کتاب توحید آشوری، حیبالله آشوری، عمام سفید کشتنش. حسن لاهوتی، لاهوتی تو هواپیما آمده بود با یارو پلید گجستک، همه کاراش بود، چشمش بود، فلان بود، آقا زدن کشتنش. همین لاجوردی زدش کشتش توی زندان، پسرش کشت، خودش کشت، امام سفید بود. گلزاده غفوری فلان، یوسفی اشکیوری که دیور بعد، همه جو زدن امام سفید. اینا الان خود امام سفید فهمیدن که مزدوری و نوکری تازیه رو نباید بکنن. تو اگه ایرانی هستی باید ایرانی بیاندشی، لباسی بندازی کنار، ذهنیت اینا رو بندازی کنار، به اینا رو رسوا کنی. وقتی میگن یلدا حرامه است، یلدا فرانه است، تو به یلدا رو تبلیغ کنی. این امام سپیدا امروز خود اینا درگیر شدن دیگه. شما چرا نیان؟ همین تیکر رو شما چند دقیقه است ببین تا ببینی آقا آخونده با چه شجاعتی میاد حرف میزنه. بعد شما تو ایران بیشتر مهمتر به پیروزی میرسید وقتی میلیونیت کار بکنید. عزیزان من ده چطور یک بار از رهبری سوال نمی کنن که آقا توضیح بده ما این قله که داری به ما نشون میدی کجاست؟ چرا این ملت این قله رو حس نمی کنه؟ قله چیز نیست که فقط شما ببینید، قله چیزی که همه ملت باید ببینن. احتمالاً این اولین روحانی از روحانیون ارشد جمهوری اسلامی با سمت رسمی است که این گونه از علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی انتقاد میکند. محمد تقی اکبرنژاد مدیر حوزه علمیه کنگاور با انتقاد شدید از خامنه‌ای میگوید مشخص نیست ادعاهای سالهای اخیر او مبنی بر آن که ما به قله نزدیک شده ایم چه معنایی دارد و این قله‌ای که خامنه‌ای میگوید دقیقاً کجاست. قله رو فتح خواهید کرد، کاری که از بعد از زمان رسول خدا تا امروز انجام نگرفت. آیت الله خامنه‌ای با همین عملکرد رئیس جمهور بود و رهبر نبود. تو الان اینقدر که اصرار میکنی که سیاستهایشون رو توجیه کنی و رفتارهایشون رو توجیه کنی، باز هم اون در اون فضا همین تلاش رو میکردی؟ نمیگن آه خط قرمز ما ملت ماست، ملت ما نباید تو این وضعیت گرفتار بشه، نباید قیمتهای هر چی باید اینو حلش کنی. اولویت آقای خامنه‌ای فلسطین هست، اولویت آقای خامنه‌ای یمن هست. او احساسش این هست که یک فلسطینی خون دماغ میشه رهبری موضع میگیره، ولی سالانه 20,000 نفر تو این جاده ها دارن کشته میشن، 20,000 زن داره بیوه میشه، چند هزار بچه داره یتیم میشه، ولی رهبر ما موضع نمیگیره. رؤسای قوه قضاییه ما مثلا مرحوم آیت الله شاهرودی
کار مدیریتی و اجرایی به اون معنا نکرده. یه دفعه پاشو از قم میذاره تو رأس قوه قضاییه. آیه لاریجانی همینطوری. ببینید آیه صادق لاریجانی توی قم یه مدرسه درس میده. ولی این آدم یه دفعه نصب میشه به عالی ترین سطح یکی از قوای کشور. و این یعنی چی؟ این یعنی اینکه شما دیگه هیچ امیدی نباید داشته باشی که در این یعنی این ساختار خوب عمل بکنه. این مطالب از زبان یک روحانی حکومتی مطرح شده، باید آن را به فال نیک گرفت و منتظر روحانیون دیگری بود که در این مسیر گام بردارند. خب در شب یلدا یک سنت‌های در واقع ملی کشور ایران ما دارن. این سنت‌ها بعضیش بسیار قشنگ و زیباست، از جمله موضوع دید و بازدید و ارتباط و صله رحم که یکی از واجبات دینی ماست که عمر انسانها رو زیاد میکنه، مال انسانها رو افزایش میده. و در چنین شبی بر اساس سنت دیرینه صدها ساله‌ای که در ایران ما تقریبا بوده، پاره ای از کسانی که میان تو حکومت و جاهای حساس حکومت هم مسئول و مشغول میشن و تعریشی هم میذارن و پیشانوش هم علامت مهر میذارن و پیراهن مثل ما آخوندان برمیکنن و خانماشون در مجالس با حجاب میارن، خیلی از اونها به نظر من ریاست. گفت که حافظا می خور و رندی کن و خوش باش، ولی دام تزویر مکن چون دیگران قرآن رو. به نظر من دام تزویره، دام تزویره. یعنی همین که ظاهر کسی ما دیدیم آقای زنش حجاب داره، خودش هم ریک تعریشی داره، پرنش هم یخ دیپلمات میگن، چی میگن نمیدونم. خب چرا باز به این ما اکتفا کنیم؟ لذا خیلی از کسانی که پرونده های سنگین اختلاس داشتن، خانواده هاشون هم حجاب داشتن. اینه که متاسفانه ما ارزش ها رو گم کردیم. هیچ وقت در ایران اینقدر مسئولین دروغ نمیگفتن، هیچ وقت در ایران اینقدر آمار غلط نمیدادن، هیچ وقت تخلف به این آسونه نبود. اون وقت بگیم قانون نبود در زمان دیکتاتورهای مثلا قاجار و قبل از اونا قانونی نبود. خب همون موقع باز یه چیزایی بود، یه رسوم، یه آدابی، یه سننی وجود داشت و اونا پایبند بودن. اما اینا بود هیچ کارن نیستن، از رو دلشون میخواد من رو هم رفتار میکنن. به اینجا رسیده که میبینیم دیگه از چیزی نمیتونیم خوشحال باشیم. من با آقا صحبت کردم، یکی دو ساعت بحث کردم، به نتیجه نرسیدیم. من گفتم خیلی خب ما دیگه حرف دیگری نمیتونیم به شما بزنیم، فقط مسئله ما هست و خدا. در آخر روز قیامت از من و شما میپرسن. خیلی مد شده تو ایران، این شیخای آخوندایی که نوکری میکردن تا دیروز، نوکر غلام و حلقه به گوش خامنه‌ای و فقها بودن، اینها خیلی هاشون زدن. آقای نیکنام، بنده خدا دکتر نیکنام آیت الله بود، نمیدونم حالش چطوره، کجاست، چند وقت پیش گفتم حالا چندی من اینا رو براتون معرفی کردم، حالا منتظر اینا که و شاگردای منتظر جای خود دیگه. خب بیاین تو میدون، اینا هم روز روز بیشتر بشن، بعد نیروهای نظامی مقتدر و قدرت اینا همه جای سید میدار گذاشتن باند خود شده. تازه از اینا هم خیلی میزنن بیرون، میان بیرون مثل سمی شهدای یک سال گذشته مهسا، ما توشون کلی سید داریم، آزاده داریم، ایرانیت رو ترجیح میده بر هر چیزی. نامسلمانی رو امروز افتخار میکنن، همه افتخار میکنن که بگن ما مسلمان نیستیم. خدا رو قبول داریم، ایران رو قبول داریم، ما دین تازی رو نمیخوایم که با الله اکبر میکشه، با الله اکبر سر میبره، با الله اکبر بچه رو زباله میندازه پایین، با الله اکبر 50 نفر به یک دختر ایرانی تجاوز میکنن. چه اسلامیه؟ بعدم هر دفعه برای که رد اصلی رو گم کنن یا چیزای علکی براتون میسازن. آقا این همه اختلاس و دزدی و جنایت و کمک، میلیاردها دلار پول فرستادن، هزاران کیلومتر تونل ساختن اونجا که آقا میخواد بچه خودشو بذاره
جاش خودش بره میخواد محبوبیت جهانی پیدا کنه. بعد تو ایران هم بعضی خوب تازیه خودشان که اکثر زیادن دیگه، این تازیه جدی یهودی هن، ایرانی ها نیستن، ولی اعراب ساد و بنی هاشم سادات تازی که تو اینا جدی یهودی هن. بعد کاری کردن اگه تو ایرانی هستی جدی یهودی هستی باید بیرون اون یهودی هم ایرانیه، این دکون کردن که تو خوشحال بشی. آقا ساد پنج تا کشور جوسیچ کرده نگاه، یمن، لبنان، سوریه، عراق، فلسطین رو این تحریک قدرت داره با اسرائیل میجنگه، به اسرائیل حمله کرد، بدبخت این کارا رو کرد برای که بچهش رو که میخواد بذاره جای خودش، مشتبه که ده بیست ساله داره حکومت میکنه میخواد بیاد به جای باباش بشینه در فضای جهانی دیگه. آقا الان برای همه که جهان هم یهو خودش نشون داد روحیه ضد یهودی شد. هیتلر که غربی بود، خودش اروپایی بود، تمام سربازاش همین فرانسوی ها که ویشی پیشی داشتن تحویل میدادن تو قطار میذاشتن میخورد. بعد شیراک هم عذرخواهی کرد گفت ما در جنگ مقصر بودیم، یهودی رو کشتیم. اینا هم تعدیلشون حسودن. حسود نمیتونه ببینه که آقای میره داره میره بالا کار میکنه زحمت میکشه فلان، خودش ناتوانی داره. حالا اینا رو بعد این دوستای اختلاسگر، آقا 100 تا خانواده است، هر خانواده‌ای که تو در نظر بگیری، هر خانواده‌ای که از اینا که تو قدرتن 100 نفر اگه اینا هستن، هر خانواده 100 نفر هم آدم داره، بچه داره که دخترن یا پسرن، برادر داره، خواهر داره، عمه داره، عمو داره، نوه داره، فلان داره، بعد همینا بچه دارن، کمی کم میشن 100. ها اونا هم 100 تا تو بگو هزار تا، صد در هزار میشه صد هزار، صد هزار تا دارن گرده شما رو میمکن، هر روز خون شما رو میمکن، بعد گرده شما چی چسبیدن، خون تو داره میمکه. همه شون هم پست و قدرت دارن، همه شون هم این کمپانی ها و شرکت هایی که از زمان شاه بود بعد خودشون ساختن، همه اسمای هر چیز میخوای بگی، از شرط و شلوار و کفش و کلاه بگیر تا پتروشیمی بگیر تا هر چی میخوای، اینا دارن اینا رو تو دستشون گرفتن، پولای شما رو میخورن و بالا میکشن و اختلاس میکنن و از چش گرفته و سرطان گرفتن. آخ تو اونجا نشستی به خانم که نوبل گرفته بیا بند میکنی، هر چیزی تخصصی میخواد، دندون درد میکنه بری پیش شما تخصص، جارو میخوای بکنی خونه تو، یه جارو برقی خریدی باید کاتالوگشو بخونی، کاتالوگ جارو برقیته نخونی نمیتونی جارو کنی خونه تو، نمیتونی جارو کنی. وقت همه تون شدین سیاست مدار، یه خبر مهمی افتاده میخوان و خبر از ببرن، یه خبر دیگه، هی شما رو بازی میدن، بازی، این بازی دادن رو بفهمید. نرگس محمدی آنجلینا جولی بهش زنگ زده، آنجلینا جولی بهش زنگ زده باش مصاحبه کرده، ولی میگه که با بچه های خودش نمیتونه صحبت کنه. خب مگه خودش از تو زندان گوشی تلفن برداش با آنجلینا جولی زنگ زد؟ او که تو زندانه باید یک جوری تلفن وصل بشه بهش، تلفن که وصل. من امروز راز به شما بگم، همین فقط آنجلینا جولی رو بگم، چون من قبلا که خودم با بچه های تو زندان مصاحبه میکردم، مثل پالیزدار، محمدی ها، مهندس تبرزدی، اینا تو زندان بودن، من باشون مصاحبه میکردم، پخشم میکردم، هی میمادم بودن اوستو تو چجوری با اینا مصاحبه میکنی؟ اونا اطلاعاتی بودن، میخواستم بفهم من چجوری ردار رو پیدا کنن. ولی حالا این جریان آنجلینا جولی فرق میکنه، حالا بهتون میگم جریان چی. جریان آنجلینا جولی اینه که وقتی که رئیس زندان بخواد اجازه بده که علنا مصاحبه بشه و با یکی صحبت بکنه، باید از بالا دستورش بیاد. اگه از بالا دستورش نیاد که نمیتونه رئیس زندان، که تازه رئیس زندان هم باز رئیس داره، باز وزیر داره، با فلان داره، باید از بالا دستور بیاد. آنجلینا جولی من بهتون میگم، اولا که برای تایمز ایشون مصاحبه کرده، شما تایمز میدونی که برای اول بفهم تایمز که سیاست فکر کرده، همین سیاست هر زر فقط بزنی زبون برات باشه، یک صفحه داشته باشه، یه جای چیزی نیست، سیاست مدار شدی. تایمز برو ببین چی اول از همه نمیدون، من نمیگم الان بهتون. تایمز اگه فهمیدی چیه، بعد ببین چطوری تایمز تونسته به عنوان خبرنگار خودش آنجلینا جولی رو انتخاب بکنه که با این خانم مصاحبه بکنه.
سوالا رو از قبل بفرستیم. خب اینا اول شما یه چیزی که خبر نداری، خبر داری که این حداد عادل که پدر زن مشتبه خامنه ایست که رهبر اینا مشتبه خامنه ایه، میدونی آمریکایی اینا چیز آمریکایی دارن، خبر داری اینا رو داری داری میدونی که خودش اومده گفته که نه شامون چوغونه. خب زهرام که دخترش زن مشتبه است، خب زهرا میدونی زهرا تو خونه دکتر مشتبه میاد جلو اینا میگه مشتبه جون من خوشگل ترم یا آنجلینا جولی؟ میگه تو بابا تو خوشگل تر. حالا زهرا اگه ازیتش کنی برای زندگی هم میگیره. اینا خبر داشون خبر نداری. تایف میخواد مصاحبه کنه میاد با مشتبه نمیتونه صحبت کنه، فامیلاش تو امریکان، حداد عادل همون زنش زهرا حداد عادل زنگ میزنن شمارهشو میگیرن باعث من خانم سلام علیکم باعث من خوب ما میخوایم با آنجلینا با این نرگس محمدی مصاحبه کنیم، میگن بی شوهرت با مشتبه رهبر اینا دیگه کارش جور کنم اگه مصاحبه بکنیم اینا تایمز این ما اونها بچاش تو آمریکان آمریکایی ان قسم میخوره تو وقتی که آمریکایی میشی قسم هر کشوری میشی که به منافع مملکت پایبند بشی منافعش بود. بعد میگه مشتبه جان آنجلینا جولی اصلیه که تو خیلی دوستش داری میخواد با این نرگس محمدی مصاحبه کنه. خب با خانم نرگس محمدی، با نرگس محمدی چه ربطی داره که با بچه خودش نمیتونه صحبت کنه؟ اون دنیاست. بایدن این همه به اینا امتیاز داده الان توی همین مسئله اسرائیل، چقدر امتیاز بینا داده؟ آمریکا دو تا موشک بفرسته جمهوری اسلامی که سر همه 5 تا کشوری که از ایران نماد میکنن علیه اسرائیل میکشن پایین شلوارشونو، این همه امکان داده بهش. حالا تایمزش هست مال همون تایمز میخواد صحبت کنه. تایمز ندیدی عکس خمینی رو رو جلد انداخت وقتی زنده بود؟ عکس رفسنجانی رو انداخت رو سر، عکس رهبران تا حالا 14 مورد توی 44 سال مجله تایمز و نیوزویک، نیوزویک تایمز اینا رهبران جمهوری اسلامی رو جلد گذاشتن. تو کجا این شما سیاست مدار شدین؟ آقل مثلا به قولی که از بچه ها جالب بیبال میکنه یه زنی بشه زنی زده بوده خانم انتقاد گو خانم چرا قرمه سبزی برای درست کنی؟ گو برای همون قرمه سبزی تو درست کن. آقا یارو که تا دیروز یه کارش یه چیز دیگه بوده، یه کار دیگه میکرده، هر کار میکرده، حالا بازنشسته شده، حالا بیکار شده، حالا مونده خود سیاست مدار شده، بعد میاد یه زری میزنه بقیه هم دنبالش میرن. خب در اینا ما رژیم میخواد چوب میندازه سر شما رو بند کنه. بعد وقتا نرگس محمدی سلول زندان، اصلا شما میدونین چی زندان دیدین؟ اکثری بدبخت ها بیچارن تو خارج از کشور تو اتاق زیرشونی خود زندگی میکنن. آقا تو هم تو اتاق زیرشونی مثل سلول زندگی میکنی، چقدر بدبخت میکشی؟ اینا بدبخت ها تو زندان هن. یه اشمت تبرزدی میگفتین آقا یا خودشونی این فلان این فلان، هی آمد بیرون رفت بیرون 20 سال از عمرش تو زندان بود، الان 40 سال زندانی گرفته داره تو زندان بدبخت. 10 تا 50 تا بیماری و مرض اینا گرفتن، همه اینا که رفتن تو زندان. نوریزاد کجا سلام؟ الان نوریزاد کو؟ نوریزاد می اومد حرف میزد آقا ما رو خودشونه این نوریزاد، این آدم خودشونه نوریزاد، آخ چجوری میتونه بره ور بره مال خودشونه؟ خب الان رفتن زندان خوشحال شدی؟ تو زندان بمیره خوشحالی دیگه؟ آقا نرگس محمدی که اومد روسریش برداشت گفت من بدون روسری میام دادگاه، بدون روسری میرم دکتر، بدون روسری من ببرم بیمارستان، نبردنش که بمیره. یکی از حالا اومد نفی کامل نظام رو داد، صحبت کرد. تو همین صحبتاش هم شما اصلا رفتین ببینین مصاحبه که باش کرده، حرفایی که زده چیه؟ برو حرفاشو گوش کن. چون ننت تو ایرانه، بابات تو ایرانه، سفر میکنین فلانجا پولت میاد، فلانت میاد، میترسی اسم خودت بذاری توی جایی که دارین، اسم خودتونه نمیذارین، عکس خودتونه نمیذارین. این با اسم عکس راست به خودش از تو زندان سرویس میکنه جمهوری اسلامی رو وقتی میخواد رئیس جمهور بشه، چون ما گذاشتیمش توی لیست ایالت دولت اونقا میخواد رئیس جمهور بشه. بیچارهای بدبخت. تو حالا کدوم یکی از این زندانی سیاسی رو اینا آوردن بیرون؟ حتی اونایی که اومدن بیرون، حالا اونایی که زندانی نبودن برای خودشون دارن کار میکنن، شما هم مریدشونید. وقت سر شما رو بند میکنن که شما برید هر چی داری به جایی که به علی خامنه‌ای
مشتبا، پسرهای دیگرش، امپراتوری اقتصادی که اینا همش خانواده هاشون دارن، نوه هاشون دارن، آنجلینا جولی، آنجل. خب یه جور دیگه، حالا آنجلینا جولی یه جور دیگه. این جمیله رو میشناسین شما؟ سرکار خانم جمیله رو نمیگم که مادر آزیتا جان، آزیتا جان مامان رو نمیگم، ببوس مامان از طرف من، جمیله خانم رو نمیگم، اون جمیله رو میگم که علم الهدا، چون خانم جمیله رو خیلی دوست داشت، من اینو خبر دارم، جوک نیست ها، این علم الهدا میدونیم مرتی که تملق شاه رو گفته، میدونیم که زمان شاه شاهی بود، این ویدیو داشت تو خونش رقص خانم جمیله رو میذاشت تماشا میکرد، به زنش هم میگه پاش یک جمیله برام برقص، اینو میگه. بعد وقتی بچه آورد اسم بچه‌ش و دخترش گذاشت جمیله، جمیله خانم. سنش ببین در هنگام اوج خانم جمیله است که رقصنده بسیار ماهر بودن هستن و درود دارم براشون، خانم جمیله عزیز. یه علم الهدا اسم دخترش گذاشت جمیله، بعدم یه آقای ابراهیم رئیسی ایشون گرفت. اون جمیله همون جمیله هست، اینجا چاق چوری جور میگیره تو ولش کن، چاق جوریه تو خونه برای رئیسی آنجلینا جولیه، بچه هاش عکس آنجلینا جولی رو زدن تو اتاق شما، همچنان که شما عکس گوهوش رو میزنید. خب به رئیسی هم زنگ زده، اصلا جمیله وقتی که آمریکا بود سپتامبر با جمیله تماس گرفتن، اینا گفتن ما میخواییم مصاحبه کنیم، چون هم از قبل برنامه سیزه یه شبه که نمیاد که بعد وقت قبلا من خودم با زندانی های سیاسی در داخل ایران در داخل زندان صحبت میکردیم، پخش میکردیم، الان سیستم عوض شده، مثل سابقه که ما جشن نوروز و جشن فلان و اینا کنسرت های بزرگ براتون میذاشتیم، بنده عجیبم میدادم براتون جشن های بزرگ گذاشتیم، خواننده ها رو بالا رسوندیم و مشهورشون کردیم، و یکی این خواننده مشهور اومده بود پاریس، مشهور، هزار تا بلیتاش فروش شده بود همون چند وقت پیش، بعد ما توی رستوران نشسته بودیم غذا می‌خوردیم، همه اومدن به من درود درود آقای اوستا درود، آقای من دست میدادن، چه خواننده رو تحویل نمیگیرم بنده خدا رو، گفتم ایشون هم آقای فلان هستن، گفت ای همون که فرهنگ فلان رو نوشته، گفتم نه آقای خواننده است بنده خدا، شب برنامه داره. خب و خانواده هم که اینجوری اگه نبودم که اینا هم فراموش شده بودن که، درست؟ حالا با ما کی رقابت میکنه؟ با ما کی رقابت میکنه؟ دولت های مقتدر جهان. ما اگه اون موقع به یه خواننده 10,000 دلار 5,000 دلار میدادیم، 5 تا برنامه میدادیم 20-30,000 دلار تو اروپا میوردیمش، الان یک برنامه شدن 200,000 دلار پولوی قدرتمند عربستان سعودی، خود رژیم هم یه جورای اینا رو پوست میکنه که چون کنترل دستش باشه برنامه ها و فلان اینا که فرا و تلویزیون ها اینا، فکر کردین خودش یه جوری آدماش توی همینا هم داره. خب الان 5,000 دلار که 200,000 دلار میدن، بلیط هم که بروشن 200,000 دلار شده در نمیاد که، ولی تبلیغات دیگه، سیستم فرق کرده، سیستم جهانی شده، رفته تو کار میلیاردی. حالا مصاحبه تو زندان دیگه سیاوش عوسته نمیتونه بکنه که، آنجلینا جولی میکنه، به جمیله میگن از نیویورک، بعد میگه چشنا، بعد وقتی میاد اینجا میگه که من زن میگن تو زن اول ایرانی، میگه نه اونجا تو آمریکا گفتم نفهمیدم شما گفتین چی گفتین، زن اول که من نیستم، اول زن ایران زن رهبره. منصور بیا نکن جدایی، منصور بگو الان کجایی، منصور خانم، منصور خجسته باقرزاده، مادر مشتبه، زن سید علی، زن بسیار محترمیست، جدا از علی خامنه‌ای من کاری ندارم، خانم خجسته منصور خانم من بهش ارادت دارم، براشم دیده ترانه خوندم، زن خیر، انسان، هیچ دخالتی تو این سالها در قدرت بیاد بکنه بگه اونو ببرین بالا، ایر ببرین پایین، اونو اون کارو بکنین، اونجا یک سهامی بهش بدن، بارها شده شرکت ساختن، میدونی که یکی از رسومات دزدی ها اینه، شرکت یارو میسازه میو 20% 10% سهمشو به نام بچه خامنه ای، بچه روحانی، بچه رئیسی، بچه احمدی نژاد، بچه فلان وکیل مجلس میکنه که راحت بتونه دزدی کنه، هر جا میگه شرکت مال آقای مال خانم. برای منصور خانم خجسته باقرزاده باباش خیلی پولدار بود و نمیدونم کجا هست یا تشفاده تو بازار مشهد مغازه بزرزی نداشتن،
اسم این گذاشتن توی فوری، خودش خط زده، هیچ دخالتی نکرده. تمام زن یارو پاسدار چقدر، ولی خجاست خانم، خانم مسئول کار نکرد. حالا شوهرش که لقب میکنیم میزنیم، از خود خانمی که آدم خوب بوده و تال خوب هم بوده برای همین میخوام بگم که این خانم خجسته اومد گفت که جمیله، گفت ایشون زن اوله. بعد ایشون هم اجازه آنجلینا جولی از اون موقع داده بود. بعد گفت آنجلینا جان حالت خوبه، میخوای بیای قربونت به این آقا مشتوا هم اون زری خانم زنش و اینا، به اینا هم یک زنگی بزن دیگه. اینجوری شد که تونسته بیاد مصاحبه بکنه. خود نرگس محمدی که تصمیم نگرفته بنده خدا. بعد آقا نرگس محمدی دو روز میاد بیرون بره بیمارستان، میاد یه ترانه اجرا میکنه. دیدید؟ چهار برنامه پیش من ترانهشو پخش کردم. یک آواز میخونه، یه ترانه میخونه، یعنی خواننده هم میشه، سرلخت هم هست. کنارش هم ترانه‌ای که میخونه اجرا میکنه مثل پیس تئاتره، آخوندار مسخره میکنه. دیدید شما؟ ندیدی که همجور مصاحبه گوش نگه. بعد بگو آقا آنجلینا جولی باش مصاحبه خانم جان، بدبختیتون رو در بیارید. هر کسی از ننش خرکت سیاست مدار نشه. سیاست مثل هر چیزی دیگه درس داره، با تبعیت بکنید. این همه هم صفحات و مفاهات رو برای شما واقع کردن، گروه های واتساپ همه گذاشتن تو سر کار، همه سر کارید، ضد میهن، ضد مردم خودتون، ضد اونایی که جونشون رو براتون میدن. وقتی بلار سر اینا میرید، یارو میگه آقا من دیگه چرا برم خودم فدا بکنم؟ ما که میکنیم، ما تاریخا فدا دادیم، 7000 سال پشیمانم نمیشیم. چون روز اول بابام بهم گفته بابا جان نگی برای مردم کار میکنم، این مردم یه روز بهت لغت میزنن، همیشه بگو برای خدا و سرزمین من ما کار میکنیم. ناامید نمیشیم، ولی شما کار میکنید من ناامید میشن. برو برو باید بیاد خودشان بفروشه، توی مقصر. یک ساعت میبرن تون زندان، میان بیرون، من صدها تون خبر دارم، میان بیرون جاسوس میشین، دوربین میدن دستتون، برو فلان تظاهرات، برو فلان فیلم بگیر. خودشان جاسوس دارن، طوری میفرستن عمدن که بگن ترتیبتو دادیم، برو خبر بیار، برو بو زنگ بزن. آقا بسیارش عرصه زنگ بزن بگو که یکی ایجوری شد که یکی فاطمه خانم که بهتر از او فلان کرد که. هر جا نشان چادر سیاه روسری هم دیدید، مال نظام جمهوری اسلامیه. او میخواد سمبول های خودش مثل فیلم مارمولکی که میسازه پرویز پرستوی نقش آخوند بازی میکنه، میخواد بگه آخونده نگاه چی باحالن، همه خندلن شما رو آخونده باحالن. آقا زن چادری هم با روسری و چادر و چاکچور سیاه میشه قهرمان ملی بشه. یا خال آقا این هر کی سرش کرد نشانه خریتشه، چون مال صحرای مادر ستار بهشتی برداشت. درود بر خانم نازنین روساری هنشی. حرف زیاده، درد دلم زیاده. مردم اگر سر عقل نیایید و تازیار رو با چادر و چاقچور، هر ابلهی هر ابلهی که میاد تبلیغ چادر چاقچوره رو میکنه که یارو انقلابیه، بدبخته، ندانسته بازیچه تازیان شده. اون کسی که یه تو کلش گذاشته خودش حقوق بگیره، ولی تو کله تو که میاد میذاره، تو از بلاحتت استفاده میکنه. تو میرید قصابیتو بکنی، آشپزیتو بکنی، شوفرت هستی، خلبان هستی، کارتو بکنی، این موارد رو باید بری مشورت کنی با سیاست مدارا. آقا این زنه برو زنه برتری دارد، این زن در زندان دارد میمیرد عملش نمیکنه، اون زن نشانه ها بسیار مهمه. نرگس محمدی روسریشی که ورداشت کلی عوض شده نسبت به اون سابقش. آدما رو ببینید، مثل شاهرخ، مثل گلپا، مثل خیلی، مگه اینا علی علی نخوندن؟ مگه خود شما همتون علی علی نمیگردید؟ مگه خودتون همتون زیارت نمیرفتین؟ چند بار شما رفتی حج و فلان اینا بردن ترجمتون؟ حالا همتون زنده دین شدید، نامسلمون شدید،
خب اینا همه تغییر میکنن دیگه. گذشته رو ول کن الان بگیر، گذشته رو ول کن الان بگیر. سپاسگزار هستم از برادرم مهندس امیر شجره به خاطر مدیریت خوبش و این تلویزیونی که با 1001 سختی نگاش داشته تا خرد رو به خانه تو بیاره. پروانه میخوام باهاتون بدرود بگم تا درودی دیگر. همیشه شاد خوش باشید، در همه جشن ها جشن بگیرید، شرکت کنید. بدرود. فرانسه که آقای آشنا هستید، سیاوش اوستا جایزه بزرگ گراند پر اومانیته یا جایزه بزرگ انسان دوستی فرانسه رو، جایزه تلاش رو دریافت کرده. کیست تویی، عرض تویی، زن آزاد منم، دیو تویی، فتنه تویی، مرد آزاد منم، این دیگر افسانه نیست، ده ها که زمان تویی، این دیگر افسانه نیست، کابه ی آهنگر منم. نگو سلام، بگو درود، نگو شعر، بگو سرود، نگو شکر، بگو سپاس، ولی مقصد. خوش آمد به برادر گرامی و درود بر الان شما. یک کاری کردی، الان یه اپیدمی شده در جامعه، همه میگن درود درود به شهادت علیرضا میبودی گرامی، به شهادت حسین مهری عزیز، اینایی که پاریس بودن با شما، همه اینا درود از شما نشنیدن. اون موقع ها مثلا میگفتیم سیاوش اوستا و این بار همراه با درود. ببینید یک زمانی چقدر میتونست قصه درست بکنه و برای اونهایی که میخوان بهانه بگیرن یا توی خزینه میگن آقا گرد خاک نکن، سیاوش اوستا و درود هم میگفت. ولی امروز میبینم که جلوی دوربینا با هم دیگه دعوا میکنن، آقا سلام چیه درود میگفتن آقای درودیان به قول شما به ما، و به گونه ای به طنز میگرفتن این قضیه رو. واقعا 20 خورده سال خواستم بخونم خواستم مربوط به یک کشتی است و یک مراسمی در روی آن. قضیه این استش که یکی از دوستان عزیز ما در پاریس، مادرشون در مشهد به رحمت ایزدی می‌پیونده، آقای دکتر حسن عباسی، و مدیر مسجد شهر فرهنگ دارد یا آقایان در این شهر، و نویسن یک کتاب قرآن سوری به سبک فارسی و از میترا تا محمد. و ایشون و مادر بزرگ هم بچه و بعد سنت شکنی کردن و نوشتن که رسانه های سنت شکنی بزرگی در تاریخ سوگواری و عزاداری مرسوم به ایرانیان نموده و مراسم یادبود مادر را در سالانی مجلل که بیشه جشنهای فستیوال چون تولد و کنسرت هست برگزار نموده و با پخش آهنگهای ایرانی هنرمندان که به یاد مادر خوانده بودند برنامه یادبود را آغاز نمودند. مراسم کهرمانی مادر برای رود سن و در یک کشتی باشکوه با حضور کمی از دوستان هنرمندان برگزار شد. از تصادف کار هنرمندان عزیزی که از آذربایجان اتحاد جماهیر شوروی سابق برای انجام کنسرتی به پاریس آمده بودن در این مراسم شرکت نموده و با موسیقی و آوازهای حماسی و پرشور آذری یاد جاودان روح و روانهای انسان را گرامی داشتند. این سنت شکنی بزرگ که در سوک عزیزی با آهنگ و پایکوبی و با او بدرود بگویند مورد توجه همه حاضرین و دیگرانی که خبر آن را شنیدن واقع شد. امید است که این شیوه فراگیر گشته و ایرانی جز به شادی نکشد و حتی در هنگام های سخت زندگی با بزم آهنگ روح و با بزم آهنگ روح و روان حاضران را دیگرگون نموده و روان رفتگانشان را نیز شاد. لبت بخنده وارفت ای گل، رو لاله گوش داری یه دست سنبول، عشقت نبینو به روی مشکول، دردت به جونو فدات کنم جون، خونومت با بیقراری تو چو آهوی فراری، سر به هم میگذاری از سر تا سر دنیا. شما میتونید برای ما برنامه های ویدئویی بفرستید از طریق یوتیوب، youtube.com/mehrtv
youtube.com/mehrtv. شما از این طریق میتونید مستقیم با تلفن دستیتون فیلم برداری کنید برای ما بفرستید، یا تو کامپیوترتون بذارید برای ما بفرستید، ما ازش استفاده میکنیم. به همه دیگه هم خبر بدید youtube.com/mehrtv میتونه تمامی برنامه‌های خودتون رو، خبرهای خودتون، هر اتفاقی در ایران میفته توسط فیلم برای ما بفرستید. یارانید مهربان mehrtv.com هم میتونید برنامه ما رو اونجا روش ببینید. دستان گرم همه شما رو میفشارم و تا برنامه دیگر همه رو به خدای بزرگ.